به نام خالق دوست که هرچه دارم از او. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه شما بینندگان خوب برنامه خودم میسازم. امیدوارم هر جایی که هستید خوب و خوش و سعادتمند باشیم. عزیزان بیننده، امروز آمادیم در نایی اول گذر G13، در ابتدای گذر هستیم و متاسفانه تابلوی ورودی گذر نصب نیست. من بعدا از وکیل سپرسان میکنم که چرا گذر اینا تابلوی ورودی نداره و چون ندارد تیک میزنیم. انشالله وعده میگیریم که کی بیاییم گذر G13 یا گذر افغانها که قبلا مسمی بوده به گذر افغانها، کی بیاییم که تبلودار بشه. با ما همراه باشیم، میریم با شما گذر G13 میبینیم که چی میارای مد نظر گرفتن و چی میارای مد نظر نگرفتن. ارتباط به تابلوی کوچه های فرهی در گذر G13 17 کوچه وجود داره که 3-4 الی 5 کوچه نهایتی و تابلوی ورودی نصب کردم. چیزی که برای من خوشاینده، با اینکه 17 کوچه دارم ولی 5 کوچه تابلوی فرهی نصبه، خب کم هست، ولی چیزی که خوشاینده اینه که همین 3-4 کوچه خود مردم نصب کردم. به این تمیزی که شما میبینیم و به این مستحکم بودن و واقعا برای ما امیدوار کننده، امیدوار هستم که بقی ساکنین گذرم، تمام کسایی که در داخل یک کوچه زندگی میکنم، میتونم اینام بالاخره 50 روپیه 100 روپیه یا کمتر از او، خیلی از اینا بر نیه، میتونم یک تابلوی کوچه های فرهی خود به خوبی نصب کنم، چون همه خونه ها پلاکدار شده و خیلی خوبه. به مو اساس که 3 کوچه داره من نمره دور میدم، امیدوارم که بقی گذرم به خوبی مد نظر بگیرم و به زودی های زود تابلوی کوچه های فرهی نصب کنم. با ما همراه باشیم، میریم میبینیم پاکی نظافت در گذر G13 چیگونه هست. دوست دارم ارتباط به پاکی و نظافت گذر صحبت کنم، ولی خب این فضای سبز و درختای رنگ و رنگ توجه مرا جلب کرده، یعنی کلن به خوبی خوب فضای سبز را معنا کردن و مد نظر گرفتم. ما اگر موافق باشیم هم ارتباط به پاکی و نظافت اینجا صحبت کنیم و هم ارتباط به وجود فضای سبز. پاکی و نظافت خب در گذر الحمدلله به خوبی پاک نگه داشتند، همسایه‌ها همگی پایبندم به او تنظیف خصوصی و هفته 3 بار تنظیف خصوصی می آید، آشغال را انتقال میده. و چیزی که خیلی خوب بود ای که اکثریت خونه ها از اینا سدل آشغال داشتن، حتی از این پلاستیکی هایم که میدم نه کلا سدل آشغال گذاشته بود که عیان یک وقت اگر باد میزنه و بالاخره یا امو داخل پلاستیک که آشغالا پن میشه چپ میشه و طرفی طرف میشه، باز امو سدل مانع میشه و این هم خیلی خوبه. و ارتباط به فضای سبز چی بگم، کلا یعنی خونه ها فکر کنم دست به دست هم دادم که هر کدوم اینا به یک نوعی از انواع فضای سبز مد نظر بگیرن و بالاخره حتی خونه ها معلوم نمیشه و زیر درخت ها کلا به پشت درخت ها غایب شده و انشالله که خداوند مزد بده. ما که در داخل کوچه آمادیم، من حس کردم که در داخل یک باغ داخل شدم و میوه های رنگارنگ، درخت های رنگارنگ و واقعا لذت بخش. امیدوارم که همه ما به یک نوعی از انواع الگوبرداری کنیم، اینا الگوبرداری بشه تا در هر کوچه‌ای که ما داخل میشیم و هر کسی که قدم میزنه شما باور کنه هم لذت میبره و هم اسنیه. ارتباط به پاکی و نظافت در گذر نمره 5 میگیرن که مبارکشان باشه. و ارتباط به وجود فضای سبز که یعنی میگم مشت نمونه خروار هم مطال داریم که شما ببینیم از این قسمتی که من استاده ایم و بالاخره هر خونه که نگاه میکنم، حتی اگر آقای کاظمی عزیز بیام این قسمت بگیریم، قشنگ فکر میکنیم که یک باغچه بزرگیه، خونه نیه، یک باغچه بزرگیه. و این قسمت نگاه کنیم، ماشاءالله خداوند تبارک و تعالی عمر بده، کلا یعنی فضای سبز معنا کردن، فضای سبز معنا کردن. و ارتباط به وجود فضای سبزم مستحق 5 نمره میشن، انشالله که به خوبی خوب در حفظ و مراقبت از اینا کوشا باشم. ها
هر اقدام نیکی که در گذرها صورت بگیره برای ما خوشاینده و برای همگی خوشاینده. امروز ببینیم من قدم میزنم در داخل از این کوچه تمیز هست و به خوبی عقب نشینید مد نظر گرفتم و همگی هم قشنگ پلاک بندی شده. خیلی خوبه، انشالله که خداوند جل جلاله و توفیق بده تا ما به خوبی خوب گذر پاک نگه داریم و در حفظ و مراقبت از پلاک کوشا باشیم تا انشالله به خوبی بالاخره کسایی که آدرس میدیم برای اینا به خوبی آدرس رو بلد بشم و سردرگمی نباشه. ارتباط به پلاک خانه ها، تمام گذر پلاک بندی شده، تمام گذر وکیل سر نظاره کردم، او کسایی هم که نبودن در گذر بالاخره اونام نصب شده که هم نقطه مثبتیه و ارتباط به پلاک خانه ها نمره 5 میگیرم. با ما همراه باشیم با ادامه برنامه. ارتباط به کانگریت کوچه ها در گذر جی 13 کل کوچه ها اینا کانگریت شده، اسفالت شده، فقط یک دو کوچه فری کوچیک اسفالت نشده بود که اونام انشالله وقت کل گذر اسفالت میشه و کانگریت میشه. طبعا برنامه هست و وکیل سه برنامه دارن. ما در داخل این کوچه که قدم میزنیم، این کوچه توسط خود مردم اسفالت شده، خیلی از کوچه ها اینا توسط مؤسسات اینا و ما خواستیم که مردم خود اینا اقدام کردن و کوچه هم ماشاءالله بزرگ، دست به دست هم دادم و اسفارت کردم. این نکته مثبتیه، خداوند تبارک و تعالی عمر بده برای مسببینی که این اسفارت کردم و برای کسایی که اسفارت کرده بودن و یاد ندارن، خداوند جل جلاله او آخرت اینا خوب کنه. ارتباط به کانگریت کوچه ها، من یک نمره کم میکنم چون دو تا از کوچه های فری اینا ندش و امیدوارم که به زودی های زود او دو کوچه فری هم اسفارت بشه تا مردم بالاخره به هر گوشی از گذر جی 13 که قدم میگذارم بالاخره قدم به روی اسفارت باشه. با ما همراه باشیم با ادامه برنامه. روشنایی داخل کوچه ها، ما امیدوارم که همگی من و شما مد نظر بگیریم، واقعا گذرها نیاز داره به نور. ما هم در گذر جی 13 الیدی های زیاد به چشم میخوره، حتی کوچه های فرین و الیدی نصب کردن، او خونه هایی که الیدی نصب نشده به خوبی لامپ نصب کردم مد نظر گرفتم، خوبی خیلی خوب میشه که همگی من و شما بالاخره گذر خامون قسمی که در روز روشنه ما سعی کنیم که در شب هم روشن نگه داریم و ارتباط به روشنایی داخل کوچه ها گذر جی 13 مستقی 5 نمره میشه. چرا؟ چون همه اهالی گذر دست به دست هم دادن، کوچه های فرعی و جاده های بزرگ الیدی نصب کردن و خداوند تبارک و تعالی عمر بده. مستقی 5 نمره میشم، نمره 5 هم مبارکشان باشه انشالله. عقب نشینی در گذر، در گذر جی 13 بعض جاها به خوبی عقب نشینی مد نظر گرفتن و جاده ها هم بزرگ شده ماشاءالله، یعنی موتر از او قسمت هم میتونه بره و از این قسمت هم، یعنی همزمان دو موتر میتونن در کنار هم برن و این خیلی نکته مثبتیه. و ببینیم شما هم این قسمت به خوبی عقب نشینی مد نظر گرفتن، در حال ساخت هم هستن انشاءالله که خداوند تبارک و تعالی عمر بده. همه ای کسایی که میسازن، اولین چیزی که به ذهن اونا بیایه بگم چند متر به کوچه بالاخره واگذار کنم و عقب نشینی کنم، چون وقتی که عقب نشینی مد نظر بگیرم ارزش مادی خونه نام به خوبی بالا میره و کسایی که بالاخره موترهایی که عبور مرور میکنن اونا هم اذیت نمیشن. عقب نشینی در گذر جی 13 گفتم دو سه کوچه دیدیم به خوبی مد نظر گرفتم، ما هم زیاد سخت نمیگیریم، نمره 4 میدیم و امیدوارم او کوچه‌های فرعی که بالاخره خودترک هست و کسایی که تصمیم دارم بسازم به خوبی هم عقب نشینی مد نظر بگیرم تا امروز جامعه و بالاخره ما همگی نیازمند جاده‌های بزرگ هستیم و او جاده‌های کوچیکی که قبلا بود خب وسیله کمتر بود، حالا وسیله زیاد شده، موتر بالاخره هر خانه داره و واقعا باید مد نظر بگیریم.
کانال ها در گذر، در گذر جی 13 خدا را شکر اکثریت کوچه‌ای که اسفالت شده و کنگرت شده کانال به خوبی مد نظر گرفته شده که واقعا نمو نیازهای مردم رفع میکنه. آبروی خیلی خوب هست و برنامه هم دارن که نصف جاهزی پوشیده شده و نصف دیگه مونده که اونا موقتیه، یعنی هم میشه برداشت و هم میشه گذاشت، که ای برای مراقبت از امی کانال خیلی مفیده برای پاکی و بالاخره برای تمیز کردن از او راحت‌تر میتونن تمیز کنم. فقط یک خواهشی که دارم از تمام اهالی گذر اینه که در حفظ و مراقبت از این کوشا باشیم. به سختی درست شد، به سختی بالاخره ساخته شد، حیفه که ما با هندک و بی‌توجهی به تخریب از این بالاخره دست بزنیم. شما ببینیم، شاید خیلی کسا بگم که ما خب بالاخره کلینگ نداریم، بلی نداریم این تخریب کنه، نه، اما خاکی که توسط شما و بالاخره یا سنگی که توسط شما افتاده میشه یا آشغالی که توسط شما افتاده میشه، این برای مرور بالاخره باعث میشه که این کانال تخریب بشه، پر بشه، خراب بشه. شما ببینیم امینا به خوبی نصب شده اینجیگا، هم برای خودم این عالی گذر سهولتیه، هم برای کسایی که برور مرور میکنن. خب اگر بالاخره بی‌توجهی صورت بگیره، ماشین های سنگین بار از رو از رد بشه یا بچه ها بالاخره بازیچه فکر کنم، خب به مرور زمان آهن هم باشه خراب میشه. پس خیلی خوب میشه که ما در حفظ و مراقبت از اینا کوشا باشیم. اینا به سختی به دست آمده. اگر شما ما این قدری کانال بدانیم، بریم در گذرهایی که هنوز کانال نرفته، کنگریت نرفته، هنوز به این خوبی نصب نشده، شما اون موقع میفهمید که چقدر مردما مشتاق همچون برنامه هایی هستند که بالاخره حتی شب تا صبح و صبح تا شب بشینم در حفظ و مراقبت از اینا. ارتباط به کانال های گذر نمره 5 میگیرم. امیدوار هستم که به خوبی خوب در حفظ و مراقبت از اینا کوشا باشم. مسجد جامع هستیم، در گذر جی 13 داخل حیات مسجد جامع به خوبی فضای سبز مد نظر گرفتن، خداوند تبارک و تعالی عمر بده و خیلی هم خوبه. ولی اگر اهالی گذر و بالاخره کسایی که مسئول هستن در مسجد جامع این فضای سبز بیشتر تر کنم، به نظر من بهتر تره، چون فضا دارن، جا دارن و خیلی خوب میشه که فضای سبز به گونه مکمل تر مد نظر بگیرم. ببینیم این قسمت کلا فضا خیلی دارم و خوب میشه که این قسمت ها هم فضای سبز داشته باشه. کسایی که در دارالحفاظ میایم و بالاخره کسایی که در نماز خوندن میام لذت بیشتر ببرم. و ارتباط به وضوخونه، وضوخونه خیلی خوب دارن، برای 8 نفر همزمان میتونم وضو بگیرن و تمیز هست و الحمدلله هیچ کدوم از این شرای ها آب نمیده، چکه نمیکنه، که این خیلی خوبه. و تمیزی مسجد و وضوخانه رو میریم با شما داخل مسجد رو میبینیم، یک جا نمره میدیم. در داخل مسجد جامع هستیم و گذر جی 13 دو مسجد 5 وقت داره و یک مسجد جامع داره، که ارتباط به تمیزی مسجد بگم خیلی خوبه، تمیز نگه داشتم و تمیز نگه میدارن. وضوخانه رو که دیدیم به خوبی مد نظر گرفتم. و من ارتباط به مساجد گذر نمره 5 میدم، ارتباط به تمیزی مساجد و وضوخانه هم نمره 5 میدم، که مسجد جامع ماشاءالله سیستم سرمایشی رو به خوبی مد نظر گرفتن، کتابخونه دارن و بالاخره بچه‌ها اینجا دارالحفاظ و تعداد زیاد درس میخونن که خیلی خوبه. و یک چیزی که برای من خیلی خوشاینده، ببینید گلدونای قشنگ، واقعا خداوند خیر بده، این سلیقه‌ای که به خرج دادن در داخل مسجد جامع هم میتونیم شما در جایی که نماز میخوانیم فضای سبز به خوبی مد نظر بگیریم. این قسمت نگاه کنید چی گلدون خیلی خوبه گذاشتم. خب اینا 100% کسایی هستن که مراقبت میکنن، چون واقعا نیاز به آب داره، نیاز بالاخره به مراقبت داره و کلا یعنی سیستم سرمایشی به خوبی مد نظر گرفتم. رنگامیزی خیلی خوبه، بعضی وقتا انسان نیاز داره، چشم
انسان نیاز داره به رنگای مختلف ببینه. اما قسمی که ما نیاز داریم فضای سبز رو ببینیم، بالاخره درخت ببینیم، گل ببینیم، طبعا وقتی که با رنگای مختلف رنگامیزی بشه، این هم برای ما خوشاینده که خداوند تبارک و تعالی عمر بده. ان شاءالله که همه ما سعی کنیم، تلاش کنیم در حفظ و مراقبت از مسجد و مسجد جامع خو و به یک نوعی از آنها سلیقه به خرج بدیم. بعض وقتا داخل مسجد که میشیم ببینیم آیا یک گلدان میشه گذاشت، آیا یک جای میشه رنگامیزی کرد، آیا بالاخره یک چیز میشه نصب کرد برای سهولت برای مردم، خیلی خوبه. با ما همراه باشیم، میریم داخل گذر و نمره هم که دادم ارتباط به مسجد و وضوخانه ها، میریم داخل گذر میبینیم که دیگه چی میارا مد نظر گرفتن. در خدمت آجیس ولی محمد هستیم، یکی از ساکنین گذر. جناب آجیس بزرگوار، ارتباط به مسئولیت یک شهروند در گذر بگیم، چی وظایفی داره یک شهروند در گذر؟ وظیفه داره هر شهروند که به این منطقه زندگی میکنه، به این گذر زندگی میکنه، در قسمت پاکی و صفایی باید که کوشا باشه، در قسمت ریختن زوالا و داخل کوچه ها باید که این مد نظر بگیره و کمک به همسایه خوب کنه و همسایه همکاری با همسایگان خودشته باشه. نگه در قسمت صفحهی چیزا که هست، چراغا که هست، چراغا دویم روشن نگاه داره، کجار پاک و صفحه نگاه داره، تا کسی که از بیرون میه یا میمونی که هست یا کدام مشکلی که هست، انشاءالله به خوبی و خوشی سپریشه. بله جناب وکیل صاحب، چقدر برای شما جناب حاجی صاحب رضایت بخشه ساکنین گذر وظایف خود به خوبی مد نظر میگیرم یا نه؟ بله راضی هستیم. بله کلان راضی هستیم. ما در شب و روز که بین کوچا میگردیم، امروز هم که هسته بین کوچا میگردیم، آشغالا و چیزایی که هسته اینا رو جمع میکنم، داخل پلاستیکا میکنم و هفته سه روز هم اینجوری یواد سبز اینا رو جمع آوری میکنه و بیار میبره. خیلی خوب. دو روز دیگه بین همین کوچه‌هایی که اقلا جایی هم که کثافاتی باشه اطراف خودم یه واد سبز اینا جارو میشه آماده چی میشه جب. بله خیلی خوب. خب ارتباط به شهروند مسئولیت پذیر خیلی نکات خوب اشاره کردیم، از جمله نکاتی که برای من خیلی خوشایند بود ای که همسایه از همسایه دیگه واقف باشه. بر علاوه که وظایفی داریم در گذر انجام بدیم، وظایفی هم داریم که ببینیم همسایه ما خدای نخواسته مشکلی نداره، بالاخره محتاج چیزی نیه و ما به یک نوع از انواع یکی از وظایف ما اینه که واقف باشیم از همسایه. ارتباط به شهروند مسئولیت پذیر در گذر جی 13 مستحق 5 نمره میشن که انشالله همه شهروندا به خوبی وظایف خود مد نظر بگیرن. نبود شلوغی در گذر، در گذر جی 13 ما شلوغی آنچنانی ندیدیم که جلب توجه کنه و بالاخره یعنی جای جوانان نشسته باشم یا ریش سفیدان نشسته باشم، همچون چیزی ندیدیم. و ارتباط به نبود شلوغی در کوچه ها نمره 5 میدم. امیدوارم که به خوبی خوب همیشه گذرها به این منوال آروم باشه تا کسایی که بالاخره نیاز به آرامش دارم به خوبی بالاخره این نیاز اینا برآورده باشه. با ما همراه باشیم با ادامه برنامه. ارتباط به ابتکارات در گذر، ابتکارات زیادی داشتن که از جمله نصب می آهن روی کانال و روی جوچه به اصطلاح که برای من خیلی خوشایند بود و من امیدوارم که همگی ما همون قسمی که اهالی گذر پول دادن که این نصب بشه به می شرایط و 100% در حفظ و مراقبت از هم کوشا هستن، خیلی هم زیبای و به خوبی ببینیم سچرخ رد میشه، موتر رد میشه و هیچ آزار و اذیتی نمیبینم و حتی بخشی از ایرم باز دریچی گذاشتم به این قسمت که فکر کنم بشه وا شد. بله که این برای بعدها میتونم امی آشغالایی که میفته هر دومید هر سمید اختصاص دادن که باز بتونم پاک کنم. خیلی خوبه و امیدوار هستم دوستان و من همیشه چیزی که بار بار میگم اینه که اینا نصب شده، وقتی که ما از داخل کوچه در زدیم تا آخر کوچه دیدن همی برای ما لذت بخش بود. ما امیدوارم که همگی ما اینا شما در حفظ و مراقبت از این کوشا باشیم و کسایی که غفلت میکنن ما تذکر بدیم که این با خون دل نصب شده، امروز وطن ما نیاز داره به همچون چیزای و باید مواظبت بشه. ابتکارات در گذر 5 نمره میدیم، امیدوارم که همیشه همه ما به یک نوعی از انواع مبتکر باشیم.
ارتباط به وجود فرست محرومان، جناب وکیل صاحب گفتم ما وقتی که کمک میای در گذر نشست داریم با شورا و بالاخره کسایی که مستحق هم مستمند هم بالاخره به یک نوی از انواع اونا رو به برنامه میگیریم و کمک ها به دست اینا میرسانه که برنامه خیلی خوبیه. فقط یک خواهش دارم، خواهشی که فقرا و مستمنده از ما داشتن که شما بیان کنیم. بعض از فقیرا میبینیم به اندازه دو ماه خرجی خور دارن، آرد دارن، برنج دارن، بازم از این طرف به اون طرف بالاخره میرن که بلکه کمک جدیدی دریافت کنم. خیلی خوب میشه که به این شرایط تو فقیر و مستمنده که خداوند انشالله از حالت فقیری در بیاره، خوبه که به همنوی خود درک داشته باشین. خیلی کسا هستن شاید نان چاشت داشته باشن، نان شب نداشته باشن. خوب میشه که شمایی که دو ماه کمک جمع‌آوری کرده او معرفی کنی. این خواهشی بود که از ما داشتم، امیدوارم که مد نظر بگیریم به این شرایط. ارتباط به وجود فرست محرومانم چون برنامه خوب دارم، مساق 5 نمره میشم. امیدوار هستم که روز برسه که ما همین میار از همین صفحه برداریم و هیچ فقیر و مستمند وجود نداشته باشه و همگی ما به یک نوع از انواع نیازمندی های خود ما برآورده کنیم. با ما همراه باشیم با ادامه برنامه. اگر بخوایم کلی صحبت کنیم ارتباط به گذر جی 13 خیلی از خوبی ها داشت. ببینیم فضای سبز در به خوبی مد نظر گرفتم و بیشتر خانه ها فضای سبز در مد نظر گرفتم. این قسمو شما به تصویرم میبینیم، خانه نیست کمتر معلوم میشه که فضای سبز در مد نظر نگرفته باشه. ارتباط به پاکی و نظافت خیلی خوب مد نظر گرفتم. عبور و مرور هست ولی بی صدا، این خیلی خوبه. و دوست دارم اینجا ارتباط به دوربین های امنیتی صحبت کنم که دوربین های امنیتی در گذر جی 13 تعداد 10 دوربین نصب شده طبق آماری که وکیل صاحب دادم و به سر هر سرایی یک دوربین نصب شده، یعنی کوچه های بزرگ، سرایی ها و بالاخره دوربین نصب شده که هم نکته مثبتیه. و دوست دارم همینجا ارتباط به دوربین های امنیتی نمره 5 بدم که امیدوارم همه ما به یک نوی از انواع اگر خانه ما در سر سرایی قرار میگیره باید حتماً یک دوربین نصب کنیم. با وکیل گذر، با علی گذر همکار و همیار باشیم. ارتباط به نصب دوربین ها هم نمره 5 گرفتن که مبارک شما باشه انشالله. به پایان برنامه خودم میسازم اد رسیدیم. امروز ما در نایی اول گذر جی 13 بودیم که از ابتدای گذر که تابلوی ورودی گذر بود تا ابتکارات در گذر با جناب وکیل صاحب آقای کاکر و جناب رئیس صاحب عبدالواحد گشتیم کل گذر و تمام این میارار که بررسی کردیم. گذر جی 13 مستحق 84 نمره شد که 84 نمره هم نمره کمی نیه. تبریک عرض میکنم جناب آقای کاکر عزیز، صحبت اخیری شما رو میشنویم. برای اهالی گذر توصیه دارم که در حفظ نظافت گذر کوشا باشند، بخاطر که نظافت جزء ایمانه. ما باید همیشه کوشش ما ای باشه که وقتی که یک سطل زباله داخل حیات خانه خود میگذاریم، بیرون از حیات خانه خود میکنیم، دم خانه یک برادر دیگه نگذاریم و داخل کوچا نریزیم. بخاطر این که آزار و اذیت آبیرین میشه و منطقه آزار اذیت میبینند و گفتنی ما برای اهالی گذر اینه که در حفظ و نظافت کوشا باشند. انشالله شما سلامت باشین. واقعا جوان هستیم، با تلاش هستیم، انشالله که همیشه موفق و کامیاب باشیم. دوستان عزیزم این بود برنامه این هفته، تا برنامه دیگر الله نگهدار.